خب جریان این مدرسه بچه ها چیه؟ دادی بدید. این مدرسه نزدیک 170 دانش آموز داره که همشون یا سنا میکنن یا لواط میکنن. ما نمیدونیم شما یه چهار ما قیافه خبیث رو نگاه کنن. اینا هر روز 2 بار با هم یا سنا میکنن لواط میکنن. 5 تا جنین توپون بکن توی مدرسه پیدا کنه. خود چه ورزشی؟ به چی؟ حمایت نمیکنن. این بچه ها باید برن تو مستراح مدرسه. آیا این کاراشو نکنن دیگه؟ ما فشار رو ما میاد. اون روز نفتونیم یه پشت دیوار بود داره لواط میکنه، داره زنا میکنه. ما باید اینجا چیکار کنم؟ ما هم هوا میکنم. درسته؟ همین خبیث نگاه کنید شما. همین خود تا الان 10 بغل زیر زده. ای مزنه بیا من جای نگاه کنید جای جنین رو گوشی مدرسه کنه تماشا کنید دیگه. هلال همه آمده بره ما نمیتونه کاری بکنه. نگاه کنید این پشت همین الان قضیه باشی پشتش از زنا میکردن. بی خدا هم ماشین شما رو دیدن خلاف کردن. حالا به ما شدن بشه درس خورد. نگاهشو کنه. اینا همه رو گذاشتیم که نه، اینا همه باید آزمایش بدن. اینا هر کدوم یک تا نشینی انداختن. حالا معلوم میشه. واسه نگاه کنن.